روزی روزگاری توی یک جنگل سبز یک سنجاب کوچولو کنار یک درخت بزرگ زندگی میکرد. سنجاب هر روز با شاخه‌های درخت بازی میکرد. یه روز که سنجاب طبق معمول اومد تا با درخت بازی کنه، دید برگای درخت ریخته و شاخه درخت شکسته. سنجاب خیلی ناراحت شد. الان چجوری میتونست با درخت بازی کنه؟ دیگه اون برگا نبودن و شاخه درخت شکسته بود. سنجاب کوچولو شروع کرد به چسبوندن برگای درخت به درخت و دلش میخواست اون شاخه شکسته هم دوباره به درخت بس کنه. اما درخت خندید و گفت آه سنجاب کوچولو، ناراحت نباش. سنجاب کوچولو با ناراحتی گفت اما من نمیخوام برگات برن. بدون برگا تو غمگین میشی، منم جای بازیمو از دست میدم. درخت خندید و گفت سنجاب کوچولو، من ناراحت نمیشم. سنجاب کوچولو گفت یعنی افتادن برگا چیز بدی نیست؟ درخت گفت نه، اون که چیز بدی نیست. افتادن برگا یعنی طبیعت داره خودشو آماده میکنه برای یه شروع تازه. برگای جدید دوباره در میونه، تو میای اینجا با برگا بازی میکنی. سنجاب کوچولو گفت هورا، پس منم به برگا کمک میکنم تا راحت روی زمین بخوابم، چون میدونم دوباره در میان. درخت سنجاب کوچولو رو بغل کرد و گفت سنجاب، تو دوست خوب منی. سنجاب لبخند زد و